بیمار درد عشق تو، بیمار درد عشق تو، درمان چی میکند، درمان چی میکند؟ وان کس که نیست عاشق تو، جان چی میکند، حال جان چی میکند؟ بیمار درد عشق تو، درمان چی میکند، درمان چی میکند؟ وان کس که نیست عاشق تو، جان چی میکند، حال جان چی میکند؟ از خار عشق تو بدل هر کی گل شگفت، حال هر کی گل شگفت. از خار عشق تو بدل هر کی گل شگفت، حال هر کی گل شگفت. در صحن باغ و گل و ریحان چی میکند، درمان چی میکند؟ وان کس که نیست عاشق تو، جان چی میکند، حال جان چی میکند؟ بیمار درد عشق تو، درمان چی میکند، درمان چی میکند؟ وان کس که نیست عاشق تو، جان چی میکند، حال جان چی میکند؟ آن کس که خوی کرده با غم های عشق تو، غم های عشق تو. آن کس که خوی کرده با غم های عشق تو، غم های عشق تو. دیدار حور و صحبت رضوان چی میکند، رضوان چی میکند؟ وان کس که نیست عاشق تو، جان چی میکند، حال جان چی میکند؟ بیمار درد عشق تو، درمان چی میکند، درمان چی میکند؟ وان کس که نیست عاشق تو، جان چی میکند، حال جان چی میکند؟ در بزم جان فضای تو، هر کس دمی نشست، هر کس دمی نشست. وی در بزم جان فضای تو، هر کس دمی نشست، هر کس دمی نشست. از همدمی یوسف کنعان چی میکند، کنعان چی میکند؟ وان کس که نیست عاشق تو، جان چی میکند، حال جان چی میکند؟ بیمار درد عشق تو، درمان چی میکند، درمان چی میکند؟ وان کس که نیست عاشق تو، جان چی میکند، حال جان چی میکند؟ ایمان حکایت اصغر از نور روی دوست، حال نور روی دوست. ایمان حکایت اصغر از نور روی دوست، حال نور روی دوست. تسبیح فروغ روی تو، ایمان چی میکند، ایمان چی میکند؟ وان کس که نیست عاشق تو، جان چی میکند، حال جان چی میکند؟ بیمار درد عشق تو، درمان چی میکند، درمان چی میکند؟ وان کس که نیست عاشق تو، جان چی میکند، حال جان چی میکند؟ باشد توانگر آن کی بود مست عشق تو، حال مست عشق تو. وی باشد توانگر آن کی بود مست عشق تو، حال مست عشق تو. سر مست عشق ملک
کې سلیمان چې مې کند سلیمان چې مې کند وان کس کې نیست عاشق تو جان چې مې کند حال جان چې مې کند بیمار درد عشق تو درمان چې مې کند درمان چې مې کند وان کس کې نیست عاشق تو جان چې مې کند حال جان چې مې کند ای قطب الدین ای قطب الدین مجوی تو سامان کو ہے عشق سامان کو ہے عشق ای قطب الدین مجوی تو سامان کو ہے عشق سامان کو ہے عشق عاشق بکو ہے وہ سامان چی میں کند سامان چی میں کند وان کس کی نیست عاشق تو جان چی میں کند حال جان چی میں کند بیمار درد عشق کو درمان چی میں کند درمان چی میں کند وان کس کی نیست عاشق تو جان چی میں کند حال جان چی میں کند ریکارڈنگ سینٹر عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسٹوڈیو کابل شاہ